اینم جدایی، اینم بچه‌هایی که اومده بودن پلو من و الان رفتن. لطفاً هیچ موقع حسرت کسایی که توی خارج زندگی میکنن رو نکشید. یه ویدیو دیدید که دو تا بچه‌های من چنان غمگین بعد از 17 روز لذت بردن توی امارات با من غمگین باز به آلمان برگشتن. واقعا با میل دل و قلب خودشون نرفتن. من فرستادمشون چون باید میرفتن مدرسهشون شروع میشد. چی میخوام بگم از این شورت ویدیو اینه که زندگی از دور شاید برای شما خیلی زیبا باشه که کسی توی رستوران های آنچنانی فیلم میگیره، توی دوبای، توی رأس الخیمه، توی خرفکان، توی آلمان، توی اروپا میچرخه. ولی باور کنید ته قلب ما، اصلا روی قلب ما، همه جای وجود ما، دلمون یک ذره شده برای با خانواده‌مون در یک جا بودن. اصلا نمیخوام ادا در بیارم بگم فقط اینا، نه، مهم نیست توی کدوم دره، کدوم دریا، کدوم کوه زندگی میکنی. تا زمانی که با خانوادت هستی، تا زمانی که چراغ که روشن میکنی، سقفی که بالای سر هست، همه زیر همون سقف هستن و دور یک سفره میشینن و پدر و مادر ارتباط خوبی دارن، مطمئن باشید بهشتی ساختی زیبا برای فرزندانت. خواهش میکنم اگر این بهشت رو داری، میام جلوتر. خواهش میکنم اگر این بهشت رو ساختی برای فرزندانت، به امید اینکه از ایران، کابل، افغانستان یا هر جایی که هستی توی فارس زبان به آلمان، کانادا یا هیچ جای دیگه نرو به فکر این که بخوای بهترش کنی، چون همه چیز رو از دست میدی و همه چیز خراب میشه. شاید به ظاهر کمی پول، ولی زندگی از داخل پوک و خراب و پوسیده میشه. خواهش میکنم به منی که 30 و چند سال هست در خارج کشور زندگی میکنم، خوب و بد رو دیدم، باور داشته باش. این ویدیو اصلا مهم نیست که سابسکرایب بگیره، لایک بگیره یا نه. این صدای قلب منه که بعد از 17 روز خوشحالی، ولی با یک چشم لبخند و با یک چشم اشک، چون میدونستم که تموم میشه این روزا و بچه‌هام مجددا از من برای 6 ماه آینده جدا میشن. زندگی خیلی قشنگه ولی ما گاهی خرابش میکنیم و وقتی خراب شد واقعا دیگه نمیتونیم درستش کنیم، حتی اگر که تلاش بکنیم. خواهش میکنم مواظب باش. زندگی خیلی کوتاهه و خیلی ارزشمند، ولی زود میشکنه و زود فاسد میشه و زود از بین میره. درک کن قبل از اینکه